سرخط خبرها. Quite frankly, Jake, it's hard to tell how much is complicated. تاکید رئیس جمهوری منتخب آمریکا بر لزوم همکاری با اروپا در مورد برجام. بایدن میگوید توافق با ایران دشوار خواهد بود. کاهش محدودیت‌های کرونا در ایران. بعضی مشاغل از فردا به کار برمیگردند اما محدودیت‌های رفت آمد همچنان باقی است. پایان زندگی زنی که حتی حکومت طالبان نتوانست جلوی رسیدگی او به بیماران را بگیرد. سهیلا صدیق، نخستین ژنرال زن افغانستان و وزیر پیشین صحت عامه درگذشت. و کاهش نفوذ مسکو در سرزمین‌هایی که روزگاری حیات خلوت روسیه حساب می‌شد. سلام، خوش آمدید به این بخش خبر. من ناجی غلامی هستم. رئیس جمهوری منتخب آمریکا جو بایدن میگوید کشورش نمیتواند به تنهایی مشکل برنامه هسته‌ای ایران را حل کند و برای این کار نیاز به همکاری همپیمانان آمریکا دارد. او در مصاحبه‌ای با CNN گفته ترور دانشمند هسته‌ای ایران محسن فخری‌زاده حل این معضل را دشوار کرده است. در پی این ترور، مجلس ایران با تصویب قانونی دولت ایران را ملزم کرده که تا 2 ماه دیگر در صورت برداشت نشدن همه تحریم‌ها علیه ایران عملاً از توافق هسته‌ای خارج شود. کسرا ناجی گزارش می‌دهد. تازه‌ترین کشتی جنگی اسرائیل که این هفته از آلمان تحویل گرفت. افزایش تنش این کشور با ایران حالا مقام‌های اسرائیل را وادار کرده که به اتباع این کشور در کشورهای نزدیک به ایران هشدار بدهند که مواظب باشند، چون خطر سوء قصد از سوی ایران افزایش یافته است. این مقام‌ها همچنین به دانشمندان هسته‌ای پیشین اسرائیل هشدار دادند که بیش از پیش مواظب امنیتشان باشند. ایران هفته گذشته اسرائیل را مسئول ترور محسن فخری‌زاده دانشمند هسته‌ای دانست و قول داد که انتقام او را خواهد گرفت. اینکه ترور دانشمند ایرانی چقدر کار را برای رئیس جمهوری منتخب آمریکا برای برگشت به توافق هسته‌ای با ایران مشکل می‌کند، سوالی است که مجری تلویزیون CNN آمریکا دیشب از او پرسید در مصاحبه مشترک با معاونش. صادقانه بگم خیلی مشکل بشه گفت که چقدر این ترور مسائل رو پیچیده کرده. اولین کاری که میخوام بکنم اینه که اروپا رو به طرف خودمون بیاریم. من تا حالا با بیش از 20 نفر از رهبران کشورها صحبت کردم. خیلی از اونها رهبرای کشورهای عضو ناتو. روشنه که مذاکرات خیلی خیلی دشوار پیش رو خواهد بود. اما ما نمیتونیم اجازه بدیم که ایران دارای سلاح هسته‌ای بشه و نمیتونیم این کار رو به تنهایی انجام بدیم. به گروه بزرگتری نیاز داریم که بتونیم نه تنها با ایران که با روسیه و چین هم مقابله کنیم. مجلس ایران این هفته قانونی را تصویب کرد که از دولت میخواهد فعالیت‌های هسته‌ای‌اش را تشدید کند و ظرف 2 ماه اگر تحریم‌ها برداشته نشود به همکاری‌های داوطلبانه‌اش با بازرسان آژانس خاتمه دهد. چیزی که عملاً به معنای خروج از برجام یا توافق هسته‌ای خواهد بود. شاید به همین دلیل است که وزیر خارجه آلمان امروز گفته است به توافق تازه‌ای نیاز است. توافقی فرای توافق هسته‌ای. ترور دانشمند هسته‌ای و واکنش مجلس ایران حالا برگشت آمریکا به توافق هسته‌ای را پیچیده کرده و برداشته شدن تحریم‌ها را دشوارتر. کسرا نجی، BBC. منصور فرهنگ، استاد روابط بین‌الملل دانشگاه برینگتون از نیویورک با ما هستن. آقای فرهنگ، آقای بایدن از نزدیکی برای با اروپا صحبت میکنه برای توافق احتمالی با ایران، ولی شاید مهمتر از اروپا رضایت اسرائیل و کشورهای عرب منطقه هستند که خیلی احساس خطر میکنن از ریاست جمهوری او. به طور مسلم پرزیدنت بایدن دیپلماسی و زبان محترمانه ای رو جانشین تهدیدها و پرخاشگری های ترامپ کنه. هدف او همکاری با اروپاست، ولی بالاتر از اون علاقمند به تغییراتی در برجامه که مورد تأیید
سنای آمریکا قرار بگیره و تبدیل به یک عهدنامه بین‌المللی بشه که رئیس جمهور آینده هم حق تغییر اون رو نخواهد داشت. و برای این کار در دنیای واقعیت تا زمانی که ایران و اسرائیل این دشمنی رو دارن و ایران اسرائیل رو سرطان میدونه و نابودی اون رو تبلیغ میکنه، این نوع تبلیغات دست راستی های اسرائیل رو عجیب تقویت میکنه و حمایت از اسرائیل در کنگره آمریکا و خصوصا سنای آمریکا رو در واقع یک معیار اصلی رای دادن یا ندادن به برجام آینده میکنه. بنابراین دو طرف، این ایرانی که اگر میخواد با جهان غرب روابط عادی تجاری و اقتصادی داشته باشه و به دیپلماسی از دیپلماسی استفاده بکنه، ضروری است که این دشمنی اسرائیل رو بهش خاتمه بده. نه به این معنا که بخواد دوست اسرائیل بشه، بلکه به این معنا که از کمک‌های نظامی به حزب الله و غیر ذلک دست برداره. خیلی ها در داخل آمریکا با آقای بایدن توصیه میکنن که اگر میخواد به برجام هم برگرده باید یک توافقی سخت گیرانه تری با ایران داشته باشه. این توافق از نظر شما باید شامل چه موضوعاتی بشه؟ این توافق یک مسئله برنامه بسیار موشکی ایرانه که اگر ایران برنامه موشکی ایران، موشکای بالستیکی که داره که بتونه اهدافی رو در منطقه بزنه که این احساس ناامنی در منطقه ایجاد میکنه و این ناامنی به حدی رسیده که امروز اسرائیل و کشورهای عربی خلیج فارس بر مبنای نگرانی که از برنامه موشک‌های هسته‌ای دارن با هم همکاری میکنن. و بعد مسئله تبلیغاته، این تبلیغات وسیع ایران به عربی به زبانهای مختلف علیه موجودیت دفاع از حقوق فلسطینیان در خود اسرائیل طرفداران زیادی داره، در آمریکا، در اروپا، در بقیه دنیا. ولی موجودیت یک کشور، یک عضو سازمان ملل متحد زیر سوال بردن، اونم مردمی که 2000 سال ظلم دیدن، هولوکاست رو تجربه کردن، ایران میاد و صحبت از نابودی این مردم میکنه. توجه داشته باشیم که طرفداران صلح و حامیان حقوق فلسطین در اسرائیل از تبلیغات ایران رنج میبرند. در واقع ایران اومده بهترین یار و یاور دست راستی ترین عناصر در اسرائیل شده و همینطور در آمریکا. بنابراین این ایرانه که باید سیاست خارجی خودش رو بر مبنای منافع ملی ایران، یعنی رفاه و امنیت و حیثیت جامعه ایران بنا بکنه تا بتونه با کشورهای غرب روابط عادی داشته باشه. واقعیت امری 42 ساله که ایران این پرخاشگری و تهدید علیه اسرائیل رو ادامه داده. باید از رهبران ایران پرسید که نتایج ملموس و مشخص این تبلیغات برای مردم و جامعه ایران چی بود؟ فکر میکنید خود اسرائیل چقدر مسئول دامن زدن به چنین دشمنی هست، مخصوصا وقتی اتفاق مثل ترور دانشمند هسته ای ایران میفته و خیلی ها رو در مجلس ایران برمی‌انگیزه؟ سوال بسیار جالبیه. من در مقالات انگلیسی که نوشتم رابطه دست راستی های ایران، تندروهای ایران و تندروهای اسرائیل به عنوان intimate enemies، دشمنان نیازمند به یک دیگر توصیف کردن و واقعی نمیده. یعنی ایران کمک های وسیعی به نتانیاهو کرده و هرچقدر که نتانیاهو خطر ایران رو بزرگ جلوه میده، برای بلند پروازی های ایران ارزش تبلیغاتی داره. بنابراین هر دو مسئولند، ولی مسئولیت اساسی، یعنی پیامدهای این برای ایران بسیار زیانبارتر هست تا برای اسرائیل. اگرچه از نظر ادامه این دعوا دولت نتانیاهو و رژیم ایران هر دو مسئولند، ولی اگر ما به نتایج این توجه بکنیم، این ایرانی که بازنده است. بنابراین این ایرانی که بعد در جهت تغییر این دشمنی اقدام عاجلی بکنیم. منصور فرهنگ، استاد رابطه بین الملل دانشگاه بنینگتون در نیویورک، متشکرم از شما.
وکیل اسدالله اسدی دیپلمات ایرانی متهم به تلاش برای بمب‌گذاری در اروپا گفته حکم او تا کمتر از 2 ماه دیگر صادر خواهد شد. آقای اسدی و 3 شهروند ایرانی دیگر به اتهام برنامه‌ریزی برای بمب‌گذاری در گردهمایی 2 سال پیش مجاهدین خلق در پاریس در بلژیک محاکمه شدند. آقای اسدی در زمان بازداشت از دیپلمات‌های سفارت ایران در اتریش بود. او اتهام دست داشتن در توطئه بمب‌گذاری را رد کرده و در دادگاه حاضر نشده. وزیر خارجه قطر میگوید تلاش‌هایی انجام شده تا اختلاف کشورش با عربستان سعودی و امارات متحده عربی حل شود. با وجود این محمد بن عبدالرحمن آل ثانی گفته نمیتواند موفقیت این تلاش‌ها را پیش بینی کند. عربستان، امارات، بحرین و مصر از 3 سال پیش قطر را تحریم اقتصادی و دیپلماتیک کردند. آنها قطر را متهم کردند که از به گفته آنها تروریسم جهادی حمایت می‌کند. قطر این اتهام را رد کرده. کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل از مقام‌های بلاروس خواسته کسانی را که در پی اعتراض به نتایج انتخابات ریاست جمهوری اخیر دستگیر شدند آزاد کنند. میشل باشله همچنین از دولت بلاروس خواسته نزدیک به 2000 شکایت از بدرفتاری با زندانیان را بررسی کند. او گفته با نامزدهای اپوزیسیون، روزنامه‌نگاران و بسیاری از کنشگران مانند تبهکاران رفتار شده. در جریان تظاهرات علیه الکساندر لوکاشنکو رئیس جمهوری بلاروس هزاران نفر بازداشت شدند. در هند پلیس ایالت اوتراپرادش مانع ازدواج یک مرد مسلمان با یک زن هندو شده. پلیس و قانون استناد کرده که این هفته حزب ملی‌گرای هندو BJP به تصویب رسانده گروه‌های دست راستی در هند مردان مسلمان را متهم کردند که با فریب زنان هندو برای ازدواج در صدد مسلمان کردن آنها هستند و این پدیده را جهاد عشق خواندند. منتقدان می‌گویند این قانون ضد مسلمانان است. در ایران ستاد ملی مقابله با کرونا از اثر بخش بودن اعمال محدودیت‌های گسترده خبر داده و گفته وضعیت شیوع ویروس در تهران از قرمز به نارنجی تغییر کرده. قرار است از فردا در بعضی شهرها تا حدی از محدودیت‌ها کم شود و به برخی مشاغل اجازه داده شود تا فعالیت‌های خود را از سر بگیرند. با این حال در شهرهای مثل تهران محدودیت عبور و مرور همچنان ادامه خواهد داشت. شیدا هوشمندی گزارش می‌دهد. محدودیت‌ها در تهران تا حدی در کاهش شمار مبتلایان به ویروس کرونا در این شهر نتیجه داده و بر اساس اعلام رسمی وضعیت از قرمز به نارنجی تغییر کرده. به همین خاطر از فردا یعنی شنبه 15 آذر محدودیت‌ها وارد مرحله جدید می‌شود. محدودیت عبور و مرور در تهران همچنان ادامه خواهد داشت اما بعضی مشاغل می‌توانند کار را از سر بگیرند. البته بنابر اعلام مقام‌های استانی در تهران قرار است که نیمی از کارمندان این استان دورکاری کنند. تهران تنها شهری نیست که به گفته مسئولان دولت از وضعیت قرمز خارج شده. ستاد ملی مبارزه با کرونا میگوید بخشی از محدودیت‌ها در سراسر ایران را کم کرده اما بخش دیگری از آنها همچنان برقرار می‌مانند. از جمله ممنوعیت ورود خودروهای شخصی با پلاک غیربومی به شهرهای نارنجی و قرمز مانند تهران، اصفهان، تبریز، رشت و ساری. ممنوعیت ورود خودروهای شخصی پلاک بومی شهرهای نارنجی و قرمز به سایر شهرها. منع تردد شبانه از ساعت 9 شب تا 4 صبح در شهرهای نارنجی و قرمز با جمعیت بالای 200,000 نفر. تعطیلی تمام مراکز آموزشی در شهرهای زرد، نارنجی و قرمز. ممنوعیت برگزاری مراسم مذهبی و آیینی در شهرهای زرد، نارنجی و قرمز. اما برخی مشاغل می توانند کار را از سر بگیرند. مانند گروه شغلی 1 در شهرهای قرمز، مانند کارکنان کارخانه ها، داروخانه ها، ادارات و مراکز نظامی و فروشگاه های مواد غذایی، گروه های شغلی 1 و 2 در شهرهای نارنجی. رفع بخشی از محدودیت ها اما به معنای حل بحران کرونا نیست. به گفته منابع رسمی طی 1 هفته گذشته نزدیک به 3000 نفر در اثر ابتلا به بیماری کووید 19 جان خود را از دست دادند. مسئولان وزارت بهداشت هشدار می دهند که شهروندان به هیچ وجه جان خود را به خطر نیندازند
حتی برای کمک به بیماران مبتلا به کرونا. با توجه به شیوع بیماری کووید 19 و بستری به خصوص این بیماران و رفت آمدی که همراهان بیمار میتونن با خانواده و بیرون از بیمارستان داشته باشن و اینکه خود به عنوان یک ناقل مطرح بشن، معاملت محترم درمان وزارت بهداشت بخشنامه‌ای به تمامی دانشگاه علوم پزشکی سراسر کشور، بیمارستان‌ها هم از دولتی و خصوصی، موضوع حضور بیمار هم از بیماران کووید 19 یا بیماران بستری در بخش‌های دیگه همراه رو فعلا حداقل تا اطلاع ثانوی ممنوع. شمار مبتلایان به کووید 19 در ایران از مرز 1 میلیون نفر گذشته و آمار 24 ساعت منتهی به ظهر جمعه هم نشانگر شرایط خطرناک و فشار بر بیمارستان‌ها و مراکز درمانی است. 13341 مورد جدید ابتلا و 347 نفر قربانی. In response to COVID-19 pandemic. پنجشنبه شب وزیر بهداشت ایران اینجا در نشست سازمان ملل متحد خواستار کمک مالی نهادهای بین‌المللی به دولت ایران برای مقابله با همه‌گیری کرونا شد. سعید نمکی همچنین خواستار پرهیز از آنچه او تبعیض در توزیع واکسن می‌خواند شد. این در حالی است که دولت ایران می‌گوید واکسنی مشابه واکسن‌های فایزر و مدرنا تولید کرده. یکی از مقام‌های وزارت بهداشت گفته شرکت شفا فارمد تولید کننده ی این واکسن است. تحقیقات آن را گروه دارویی برکت و سرمایه‌گذاری آن را ستاد اجرایی فرمان امام انجام داده. هنوز اطلاعات بیشتری درباره نتیجه آزمایش‌های این واکسن بی خطر بودن و تایید محلی و جهانی آن در دست نیست. شیدا هوشمندی، بی بی سی. نگاهی دوباره به مهمترین عناوین خبری این برنامه. رئیس جمهوری منتخب آمریکا میگوید راه توافق با ایران دشوار است و واشنگتن به همکاری اروپا نیاز دارد. محدودیت‌های کرونا در ایران برای بعضی مشاغل از فردا کاهش می‌یابد، اما محدودیت تردد باقی است. در ادامه این برنامه، کاهش نفوذ دولت پوتین در سرزمین‌هایی که روزگاری حیات خلوت روسیه محسوب شد. وزارت دفاع افغانستان و مقام‌های محلی در ولایت هلمند می‌گویند در حمله هوایی به طالبان در ولسوالی نادعلی تلفات سنگینی به این گروه وارد شده. طالبان اما می‌گویند در این حمله غیر نظامیان کشته شدند. بر اساس گزارش‌های تایید نشده در حمله دیگری در همین ولایت که گفته شده نیروهای خارجی انجام دادند، شماری از شبه نظامیان القاعده کشته شدند. جزئیات بیشتر را از همکارم علی حسینی در کابل جویا شدم. خب در اعلامیه پخش شده از سوی قول اردو، ارتش میوند آمده که عملیات و حمله در منطقه لویباغ ولسوالی نادعلی صورت گرفته، زمانی که به گفته وزارت دفاع گروهی از طالبان قصد داشتند به پسته های نیروهای امنیتی وزارت دفاع حمله کنند. به همین خاطر حمله نیروهای امنیتی صورت گرفته. گفته میشه که دست کم 17 نفر کشته شدند از این جنگجویان. گروه طالبان اما گفتند که غیر نظامی ها هدف قرار گرفتند و حملات هوایی به چند خانه مسکونی صورت گرفته. برحال نشانگر این حمله نشانگری است که جدا از آنچه که در قطر میگذره و پیشرفت هایی که صورت گرفته و دو طرف بر سر کارشیوه مذاکرات و اجندای مباحث و گفتگاه به نتیجه رسیدن، در میدان جنگ اما تأثیری نداشته و جنگ همچنان ادامه دارد و در برخی موارد شدت می‌یابد و در برخی موارد چندان کاهش نمی‌یابد. در باره حمله به جنگجویان القاعده در ولایت هلمند بیشتر چه می‌دونیم؟ در حمله مشابهی هم در ولسوالی نادعلی، در همین ولسوالی که حمله امروز هم صورت گرفته، انجام شده، حمله هوایی بوده. گفته میشه که نیروهای امنیتی تایید کردن که این حمله از طرف نیروهای خارجی بوده. پس از توافقنامه ایالات متحده آمریکا و گروه طالبان، حملات نیروهای خارجی و مشخصا نیروهای آمریکایی بر موازی طالبان بر دو مبنا صورت میگیره. یکی اینکه حمله بازدارنده است تا این نیروهای طالبان جنگجویان این گروه به نیروهای امنیتی افغان حمله نکنن، و دیگری که حمله به نیروهای خارجی و جنگجویان خارجی مثل القاعده. در این مورد گفته شده که چون تحرکات از سوی طالبان صورت نگرفته، لذا احتمال اینکه این حمله علیه جنگجویان القاعده باشه بیشتر میره. گرچه که نه نیروهای خارجی و نه نیروهای امنیتی افغان رسما این موضوع را تایید نکرده و واکنش نشان نداده.
علی حسینی بود در کابل. برای ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه همگیری کرونا تنها مشکلی نبوده که امسال با آن مواجه شده. در ماه‌های اخیر رویدادهای گوناگونی نفوذ مسکو در کشورهای اقماری شوروی سابق را به چالش کشیدند. از جمله این رویدادها میتوان به تظاهرات گسترده در بلاروس و جنگ در قره‌باغ اشاره کرد. استیو روزنبرگ در این باره گزارش می‌دهد. سرزمین‌هایی که روزی بخشی از امپراتوری روسیه بود، حالا دستخوش دگرگونی است. در بلاروس، معترضان دیکتاتوری که مسکو علم کرده را به چالش می‌کشند. در جنوب قفقاز، بین ارمنستان و آذربایجان جنگ در گرفته. انقلاب در قرقیزستان را هم به آن اضافه کنید. و یک رئیس جمهوری جدید در مولداوی که طرفدار اروپا است. نتیجهش دردسری بزرگ برای کرملین. ولادیمیر پوتین این بخش از دنیا را حیات خلوت خود قلمداد می کند. اما آیا دوره نفوذ مسکو سر آمده؟ اینجا قفقاز جنوبی است، جایی که روسیه 200 سال قدرت بلا منازع بوده. امروز اما ترکیه رقیب اوست. در جنگ قره‌باغ حمایت ترکیه از جمهوری آذربایجان بود که شکست ارمنستان متحد سنتی روسیه در منطقه را رقم زد. به عقیده من اتفاقی که در قره‌باغ افتاد برای نفوذ مسکو واقعا یک فاجعه ژئوپلیتیکه، نه تنها در قفقاز جنوبی بلکه در سراسر مناطق شوروی سابق. سیطره مسکو بر منطقه ضعیف و ضعیف‌تر میشه. بی بی سی با صلحبانان روس اینجا صحبت کرد. به نظر می آید نگران نیت ترکیه در اینجا هستند. این صلحبان می گوید روسیه به طور سنتی اینجا ضامن ثبات بوده، در حالی که کشورهای دیگه، منظورم ترکیه است، تلاش کردند وضعیت را بی ثبات کنند. تلاش می کنیم اوضاع را بهتر کنیم. روسیه میخواد به عنوان بازیگر اصلی دیده بشه در منطقه ای که حیات خلوت خودش قلمداد میکنه و حضور ارتش روسیه اینجا به این منظور کمک میکنه. اما در این بخش از امپراتوری سابق مسکو حالا یه رقیب داره. ترکیه در صدده که نفوذش در این منطقه را تقویت کنه. برای مسکو چالش های ژئوپلیتیکی فرای این کوه هاست. در مولداوی، مایا سندو، یک سیاستمدار طرفدار غرب، حالا به ریاست جمهوری رسیده. بعد از شکست دادن نامزد طرفدار روسیه. مولداوی یکی از فقیرترین کشورهای اروپاست. اما کرملین همچنان خواهان نگه داشتنش در حلقه روسیه است. پیشینش از زمان شوروی و نزدیکیش به رومانی ناگزیر این کشور را به صحنه رقابت غرب و شرق بدل کرده. اخیراً روسیه آمریکا را به طراحی یک انقلاب اینجا متهم کرد. هدف ما نزدیکی بیشتر به اتحادیه اروپا است و امیدواریم که یک روز عضو این اتحادیه بشیم. اما آیا روسیه میذاره این اتفاق بیفته؟ میذاره کشورتون عضو اتحادیه اروپا شه؟ در نهایت این انتخاب ماست و تصمیم ما به عنوان یک کشور مستقله. تصمیم مستقل کشور ما تصمیم جمهوری مولداوی. مسکو همچنان برای اعمال نفوذ در جهت کند کردن روند تغییر در بخش‌های از شوروی سابق راه‌هایی دارد. و اما خود روسیه هم در حال تغییر است. از یک امپراتوری به یک دولت ملت. برای کشوری که قبلاً ابرقدرت بوده، این دوره گذار دردناک است. استیو روزنبرگ، بی بی سی نیوز، مسکو. در بریتانیا و فرانسه تلاش‌های پلیس و مقام‌های اداره مهاجرت برای مقابله با عبور پرخطر پناهجویان از کانال مانش افزایش یافت، اقدامی که به گفته وزیر کشور بریتانیا باعث حفظ جان مهاجران می‌شود. منتقدان اما می‌گویند پناهجویان مستاصل به مسیرهای پرخطر دیگری روی خواهند آورد. یک مرد 36 ساله سوری بریتانیایی از جمله چند نفری بود که توسط اداره مهاجرت بریتانیا دستگیر شد. دانیال استنفورد گزارش می‌دهد. Smashing their way in صبح امروز شمال غرب لندن. ماموران اداره مهاجرت در را می‌شکنند تا به خانه یک مظنون به قاچاق انسان وارد شوند.
این مظنون اهل سوریه و 14 نفر از یک گروه است که دستگیر می شود به اتهام قاچاق انسان از راه خطرناک کانال ماش. گفته شده او مسئول جابجایی پولهای زیادی بوده که از این راه به دست آوردند. بعد از جابجایی 600 نفر با قایق‌های کوچک فقط در عرض یک ماه. امسال بیش از 8000 نفر تا الان با قایق‌های کوچک از کانال رد شدند. 4 میزان پارسال. اما وزیر کشور میگوید پلیس فرانسه حالا تلاشش برای جلوگیری از این تجارت را افزایش داده. اونا در واقع به آب زدن تا جلو غرق شدن قایق‌ها رو بگیرن و جون آدما رو نجات بدن. قطعاً این درست‌ترین کاره. این نکته یه که ما از روز اول میگفتیم این مسیرها خطرناکن و جون آدم‌ها رو به خطر میندازن. در یک روز آرام در این هفته پلیس فرانسه جلوی 200 نفر را گرفت اما 20 نفر به بریتانیا رسیدند. یکی از پیامدهای بالقوه و ناخواسته اینه که مهاجرانی که مستأصل شدن مسیرهای دیگر رو برای رسیدن به بریتانیا امتحان میکنن، مثل قایم شدن در کامیون ها. و همه مسیرهای غیرقانونی خطرناکند. اکتبر پارسال 39 ویتنامی که در بار یک کامیون مخفی شده بودند کشته شدند. دانیل ساندفورد، BBC نیوز. و سهیلا صدیق، اولین ژنرال زن و وزیر پیشین صحت عامه افغانستان، امروز در سن 72 سالگی درگذشت. خانم صدیق پزشک بود و به خاطر فعالیتش از جمله در بیمارستان مرکزی ارتش رتبه نظامی ژنرالی را به دست آورده بود. ریاست جمهوری افغانستان درگذشت او را ضایعه بزرگی در عرصه طبابت افغانستان خوانده. سهیلا صدیق در زمان حکومت طالبان در افغانستان بود و یک همکار او پیشتر به بی بی سی گفته بود در آن زمان با پوشیدن لباس مردانه به کارش ادامه میداد. ژنرال صدیق در 20 ماه حوت در 1327 هجری خورشیدی در شهر کابل متولد شده بود و بعد از فارغ التحصیلی از دانشکده پزشکی کابل تا مقطع دکترا در اتحاد جماهیر شوروی سابق تحصیل کرده بود و در بخش گوارش متخصص شد. وی بعد از ختم تحصیلاتش به افغانستان برگشت و در دوره زمامداری محمد داوود خان در بیمارستان 400 بستر آکادمی علوم طبی در افغانستان کارش رو آغاز کرد. او بعد از اون به عنوان پزشک بخش جراحی بیمارستان مرکزی ارتش افغانستان مسئول جراحی بیمارستان محمد داوود خان و همچنین به عنوان فرمانده آکادمی علوم پزشکی افغانستان کار کرده بود و امروز در سن 72 سالگی درگذشت. بریم پایین این بخش خبر میرسیم. ممنون از همراهیتون با بی بی سی فارسی.